دوستان عزیز خوش آمدین به چینل خودتان، چینل هنر درخشان. دوستان عزیز امروز خواستم کرایی پخته کنم. گفتم باش که شما دوستان عزیز یک جای شیر بسازم. امیدوارم که از این ویدیو خوشتان بیاد. دوستان عزیز خوشتان آمد. لایک سابسکرایب از این فراموش نشه. یک جهان سپاسگزار هستم از همگیتان. دیگه دوستان عزیز مواد لازم اینجا داریم. ما اندازه 1.5 کیلو گوشت مرغ دارم اینجا که شوشتم تیار ماندیم. 4 عدد باجان رومی، 2 عدد پیاز، 3 حبه سیر همراه 1 تا مرچ، یک تازی چی برای سبزیجاتش است، نمک. خب مرچ سرخ است، زردچوبه است همراه مرچ سیاه. خب دوستان عزیز امیدوارم که از این ویدیو خوشتان بیاد. لایک سابسکرایب از این فراموش نشه. یک جهان سپاسگزار هستم. خب بسم الله الرحمن الرحیم گفته شروع بکنم دوستان عزیز. یک جای Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Today we're going to be making some delicious Karahi, and I hope you guys enjoyed this video, and please don't forget to hit that like and subscribe button and turn your notifications on. If you guys have any questions, please comment down below. And the ingredients you'll need is here. You'll need some chicken, you'll need some tomatoes, you'll need some onions, you'll need some garlic and pepper, you'll need some Maggi, you'll need some salt, you'll also need some turmeric, you'll need some paprika, and you'll need black pepper. And those are all the ingredients you'll need today. دوستان عزیز قدم اول ما مرغ ریزه میکنیم. First we're going to cut the chicken. If you guys have any questions, please comment down below. بله دوستان عزیز سوالی داشتین در کامنت بنویسین، ما در خدمت هستیم. جواب شما دوستان عزیز میدیم. دوستان عزیز مرغی داشتیم رش یعنی قدری خورد کردم در این اندازه کلگیشه میبینید دوستان عزیز. Now we have cutted the chicken and like little cuts. کمی روغن انداختیم. روغنم داغ اومده. حالا گوشت اضافه میکنیم. Friends, now we're going to start frying the chicken. And the first step is to fry the chicken. دوستان عزیز ببینید من خوب سرخ کردم گوشتش دمی صورت که تو خوب در روغن هم تو خوب سرخ شده، هم نرم میکنه خود هم تو خود نرم کردم خوب سرخ شده، زیاد مزه‌دار میاد دوستان عزیز. باز اینجا ما پیاز خرد کردم انداختم که در روغن کم تک بخوره، خود کم سرخ کنه و خود بگیره. باز ما اینجا یک کمی نمک در پیاز اضافه میکنم خود نرم کنه و یک کم نمک هم در گوشت. And friends, our chicken is fried, and here we have some onions that we fried as well. We're just going to soften the onion, and we just added a bit salt to the onion and the
to the onion and the chicken. If you have any questions, please comment down below. We have also cutted the tomatoes this size, as you can see. بانجانونی را اونجا خود کردیم در اون صورت که کراهی باید در کراهی کولرش باید دیده شود. گوشت در این صورت سرخ شده. من خالی کردم در دیگه شال پیاز خودم انداختم. Friends, now our chicken is ready and here's our onion. Friends, now we're just going to add our tomatoes to the onion. دوستان عزیز تماتر که داشتیم من داخل پیاز اضافه کردم. Now we're going to add our Maggi. میگی سبزیجات داشتم ولی یک تاش اضافه میکنم. خب. Now we're going to add turmeric. مرچ که داشتم اضافه میکنم. مرچ سرخ که داشتم اضافه میکنم. Some paprika. مرچ سیاه که داشتم اضافه میکنم. Some black pepper. And now we're just going to mix. دوستان عزیز ببینین اون تو خشک است من پخته کردم خوبم تو خشک که دایشه اصلا یک قطره هم ننداختیم دیگه. دوستان عزیز ببینین کراهی ما آماده شد. Friends, now our karahi is ready. مرجم نصفش خرد کردم انداختم. And we have also added just a bit of the pepper. امیدوارم که از ویدیو خوشتون بیاد دوستان عزیز. در ضمن لایک سابسکرایب فراموش نشه. ویدیوهای ما رو که دوستان عزیزان خانواده یک جای شیر بسازیم. یک جهان سپاس. من مرچ انداختم. سیر که بودم انداختم. دیگه ببخشید که ویدیو چی نشد. Friends, من میمانم دم میکنم برای نیم ساعت دم کردم میمانم که شما اینجا شیر میسازم. Friends, now we have added our pepper and garlic. Sorry that we didn't show it, but we did. And now we're going to cook it for about 30 minutes, and we'll show you guys later. Okay, friends. Now the chicken is ready, and I hope you all enjoyed this video. And please don't forget to hit the like and subscribe button, and turn your notifications on. دوستان عزیز آماده شد. ایوا آماده شد دوستان عزیز. امیدوارم که ویدیو خوشتون بیاد. لایک سابسکرایب از فراموش نشه. یک جهان سپاس. خداحافظ تا ویدیو بعدی. Friends, and I'll see you guys in the next video. Bye!